دوستان عزیز، درود بر شما. این ویدیو رو اینجایی که میبینید تو نگهبانی این شرکتیه که من سر راه هم بهش برخوردم و در واقع دیروز رسیدم اینجا و اینجا موندم و این کارکنان این شرکت و کارکنان این نگهبانی بسیار در حق من لطف کردن و اجازه دادن که من از اینجا برای این گفتگو با شما استفاده کنم. بحث قبلیمون در ویدیوی شماره 5 در مورد پول بود و نکاتی در مورد پول عرض کردم خدمتتون، اینکه همه زندگی ما گروگان پوله، اینکه پول رو ما خودمون ساختیم و خودمون هم در واقع تحت سلطه این پول قرار گرفتیم و پول امروز به مثابه یک خدای بزرگ و قدرتمند در این جهان داره بر ما حکومت میکنه و عرض کردم که هیچ خدایی در طول تاریخ به اندازه این خدای مدرن یعنی پول بر جان و مال و فکر و اندیشه و روح و روان و جسم ما حاکم و مسلط نبوده و انسان‌ها به این اندازه تمام وجود خودشون رو و تمام زندگی خودشون رو برای تقرب به اون صرف نکردند. خب این پول از کجا اومد، از کجا پیدا شد و چجوری شد که اصلا وارد زندگی ما شد و ما اصلا چرا پول رو ساختیم؟ پولی که این همه امروز بر ما تسلط پیدا کرده و هست و نیست و زندگی و حتی مرگ ما هم منوط به داشتن پول شده، از کجا اومده و ما کلاً چرا به ساختن این پول پرداختیم؟ البته دوستانم سوالایی کردن که این سوالها رو هم من در خلال این ویدیو پاسخ خواهم داد. ببینید، تاریخ رو وقتی نگاه میکنیم میبینیم که در ده‌ها هزار سال پیش، زمانهای قبل از نوسنگی، حتی در دوره پارینسنگی یا پیش از اون، اجتماعاتی بوده و قبایلی بوده و گروه‌های از انسان‌ها بودن که تمدنی نداشتن، تمدنی از گونه تمدن ما خوشبختانه، و در اون گروه‌های خودشون بدون هیچ گونه تمایزی از همدیگه زندگی می‌کردن. به قول جامعه شناسا زندگی اشتراکی داشتن، همه با هم در حد توانی که داشتن کار می‌کردن و همه هم در حد نیازی که داشتن از سود و بهره اون کارشون برداشت می‌کردن. اگر شکار می‌رفتن، هر کسی توان شکار داشت می‌رفت، بقیه که توان شکار نداشتن در غارها و در مکانها و اقامتگاه‌هاشون می‌موندن و کارهای دیگری انجام می‌دادن. آنهایی که می‌تونن مثلا میوه چینی کنن میوه چینی می‌کردن، ریشه خوراکی گیاهان رو در واقع در می آوردن و هر کسی در حد توانش به جامعه و گروه خودش کمک می‌کرد و یاری می‌رسوند و هر کسی هم در حد نیازی که داشت از اون بهره می‌برد و هیچ تمایزی، نه رئیسی، نه مرئوسی، نه حاکمی، نه محکومی، نه قدرتمندی، نه اربابی، نه رعیتی. هیچ کدوم از اینها که در تمدن ما ایجاد شده در کار نبود. طبیعیه که چیزی به اسم پول هم اصلا ماهیت و مفهومش در ذهن انسان اولیه وجود نداشت. اونها غریزتاً و طبیعتاً به هم یاری میرسوندن. ما نمیخوایم بگیم اونها اندیشه چه و چه بوده. طبیعت انسان این گونه است که وقتی زور و قدرت در بین تعاملات و مناسباتش نباشه، انسان طبیعتاً میل داره به هم نوع خودش کمک کنه، به دوستان خودش و به هم گروه‌ها، هم قبیله‌ای و جامعه خودش کمک کنه. پول از چه زمانی پدید آمد؟ از زمانی که یک اتفاق و اتفاقاتی افتاد در جامعه انسانی. حالا اون اتفاقات رو در آینده و در ویدیوهای بعدی که کمی تاریخی تر و فلسفی تر هم میشه با شما در میون خواهم گذاشت. اتفاقاتی افتاد که این جامعه یک دست و برابر
شکاف برداشت. در مورد برابر هم من اجازه بفرمایید قبل از اینکه به پول بپردازم یه نکته کوتاه در مورد برابر عرض کنم خدمتتون، و اون اینکه انسان‌ها طبیعتاً برابری طلب و مساوات خواهند. چرا؟ یک دلیل بسیار به هزار یک دلیل، منتها یک دلیل بسیار عمده اون اینه که ما انسان‌ها در طول تاریخ وقتی در کنار هم زندگی کردیم، همدیگر را دیده ایم و برابری رو در همدیگر مشاهده کردیم. یعنی وقتی من به هم نوع خودم نگاه کرده ام، اون را هم عین خودم یافته ام با تمام وجودش. 2 تا دست داره، 2 تا پا داره، 2 تا چشم داره، بینی، دهن، گوش، همه چیز اون هم نوع خودم رو مثل خودم دیده ام. هیچ چیز اون هم نوع خودم اضافه تر یا کمتر از من نبوده. انسان ها همیشه در کنار همدیگر خودشان را مساوی با همدیگه دیده اند و فهمیده اند. در ذهن ما انسان ها، همه ما انسان ها با هم برابریم و این نابرابری است که روح و روان ما را آزار میده. چرا ما از نابرابری یا تبعیض رنج میبریم؟ برای اینکه ذاتاً برابری طلبیم، برای اینکه ذاتاً خودمون رو با هم نوع خودمون برابر میدونیم، طبیعتاً خودمون رو با هم نوع خودمون برابر میدونیم. این بماند بحثش برای زمانی که در خصوص برابری صحبت خواهم کرد. و اما وقتی جامعه طبقه ایجاد شد در جامعه و جامعه شکاف برداشت و رئیس و ارباب در واقع ایجاد شد و بقیه شدن رعیت، اتفاقایی افتاد که اون ارباب، اون رئیس، اون حاکم زور و قدرتی که اعمال میکرد باعث موجب تخریب ذهن انسان اولیه شد. اینم عرض کنم خدمتتون که یکی از جامعه شناسای بزرگ معاصر، اگر اشتباه نکنم به اسم موریس دوورژه، یک جمله خوبی داره در مورد قدرت. میگه زمانی که اولین انسان به یک انسان دیگه زور گفت، یعنی اولین انسانی که انسان دیگری رو به زور وادار به انجام کاری کرد که دوست نداشت یا به زور از انجام کاری که دوست داشت واداشت، نهاد حکومت پدید آمد. اینو میخوام بگم که چطور جامعه شکاف برداشت. شکافش از همینجا آغاز شد و باز این رو هم بعدها خواهم گفت که ریشش از کجا بود. وقتی جامعه بر اساس زور و قدرت پایه‌ریزی شد، بر اساس اینکه یک نفر دیگران رو وادار به کاری بکنه که آنها دوست ندارند یا وادار به انجام ندادن کاری بکنه که آنها دوست دارند، جامعه شکاف برداشت و این موجب شد اون همدلی و اعتمادی که بین انسان ها بود برای یاری رساندن به همدیگه و کمک کردن به همدیگه، اون اعتماد خدشه برداشت، ترک برداشت و کم کم اون حس اعتماد در میان انسان ها از میان رفت. این شد که داد و ستد پایاپای رو همه شما در اقتصاد یا در جاهای غیر اقتصادی خونده و آشنا هستید با اون. انسان ها برای اینکه یک خدمتی به دیگری انجام بدن، دیگر اون اعتماد قبلی نبود که در دوران اشتراکی اون کسی که میوه چینی میکرد، میوه چینی میآورد میریخت توی جامعه و هر کسی به اندازه نیازش برداشت میکرد. اون که شکار میتونست بکنه میرفت شکار میکرد، اون شکار رو میآورد، گوشت شکار رو میذاشتن، حالا میپختن یا نمیپختن، هر چی، هر کسی در حد نیازش از اون بهره میبرد، بدون اینکه این خدمت رسانی به هم دیگه در قبالش چیزی رد و بدل بشه، در قبال ارائه چیزی شخص بخواد بگیره. چرا؟ چون اعتماد در میان انسان‌های اون جوامع برقرار بود. زمانی که زور حاکم شد و قدرت بین انسان‌ها حاکم شد،
اعتماد میان انسان ها از میان رفت و هر انسانی که میخواست چیزی به دیگری بدهد در قبالش چیزی مطالبه میکرد. اگر میوه چینی کرده بود میوه هاش رو میخواست به دیگری بده، در قبالش از ریشه گیاهان خوراکی ازش میگرفت. یا گوشتی میخواست به کسی بده، در مقابل چیز دیگری میگرفت. چرا؟ چون احساس میکرد که اگر این کالای خودش را بدهد در زمان دیگری نخواهد توانست کالایی از آن شخص بگیرد، چون اعتماد و همدلی میان انسان ها از میان رفته بود.